خیلی آقای حنیف، شما صحبتتون رو بفرمایید در رابطه با عرض کنم که گذار از استبداد اسلامی به دموکراسی، راهکارها و نقش پیشاهنگ. نقش انسان‌های پیشروی است که در یک جامعه مثل رهبران در واقع روشنفکران جامعه، مبارزین، فعالین حقوق بشری و تمام کسانی که کوشش میکنند با تغییراتی در جامعه هم روشنگری کنند و هم جامعه‌ای رو که درش زندگی میکنند به یک مراحل بالاتری از زندگی انسانی و اجتماعی برسونند و این فقر وحشتناک رو از بین، فقر و تبعیض و جنگ و اینا رو، شکنجه و اینا رو از بین ببرند. آقای حنیف بفرمایید. من سلام میکنم خدمت همه دوستان، آقای گلزار، آقای استاندو، و عرض کنم خدمتتون که من خیلی سریع و مختصر و مفید عرض میکنم خدمتتون، وقت دوستان رو زیاد نمیگیرم. در همین رابطه، در همین مسئله که شما فرمودید، به دو نکته مهم میخواستم اشاره کنم. یک نکته تاریخی هستش. در حال ما برای اینکه بتونیم از این مخمسه‌ای که درش افتادیم رها بشیم باید تاریخمون رو بدونیم، به خصوص همین تاریخ انقلاب خودمون، تاریخ نزدیک دست، که اگر ما غفلت بکنیم و ندونیم چه بلایی سرمون اومده که به اینجا رسیدیم، مطمئنا خیلی کار برامون سخت میشه. در همین رابطه نقش آقای بنی صدر بسیار مهمه. من یک مقاله‌ای رو هفته پیش نوشتم در رابطه با شوک دوم نفتی و این مسئله رو اینجا بود که هم در وقتی داشتن در رابطه با این شوک دوم نفتی تحقیق می‌کردن، خب واقعا به فارسی که بسیار مطلب کم بود، اصلا نبود، و اونجا متوجه شدن که اصلا ما در این مورد اصلا کاری نکردیم، در حالی که انقلاب ما باعث شوک دوم نفتی شده و قیمت نفت 3 برابر شده و این کاری بوده که توسط در واقع آقای بنی صدر و آقای معین‌فر که وزیر نفت بودن در شورای انقلاب، آقای بنی صدر رئیس شورای انقلاب بودن، ایشون وزیر نفت بودن، انجام شده و غرب رو با یک شوک بزرگ نفتی روبرو کردن که بسیار مهمتر و جدی‌تر از شوک اول نفتی بوده که در سال 1973 در پی جنگ عراق و اسرائیل شکل گرفت. و در رابطه با شوک اول نفتی خیلی‌ها میگن که شوکی در واقع ساختگی بوده و یک سلاحی بوده که امریکا بر علیه اروپا ازش استفاده کرده، ولی شوک دوم نفتی که حاصل انقلاب ایران بوده اصلا شناخته شده نیست حتی توسط خود ما و این یک ضعف بزرگه. من واقعا اصلا شگفت‌زده شده بودم از اینکه اون مقاله من به شدت توسط هموطنان مورد توجه قرار گرفته بود و من اونجا بود متوجه شدم واقعا هیچ کسی انگار در این رابطه چیزی نمیدونه، حتی بسیاری از دوستان آقای بنی صدر، و تمامی بلاهایی که سر ما اومده بعد از انقلاب، از جمله به درازا کشیدن خود جنگ، به درازا کشیدن جنگ، بحث ایران گیت، بحث اکتبر سورپرایزی که در اون کارتر رای نیاورد، ریگان نیاورد، همه به خاطر در این بالا رفتن قیمت نفت بوده. و اگر ما از این طریق در واقع انقلابمون رو نگاه نکنیم، مطمئنا اصلا نمی‌دونیم که انقلاب ایران چی بود و چرا ما در این وضعیت هستیم. و کما این که به نظر من غالب در واقع ایرانی‌هایی که بسیاریشون هم فکر می‌کنن که انقلاب ایران رو خیلی خوب میشناسن، هیچ درکی از انقلاب ایران ندارن. خیلی جالبه که مثلا خیلی هم صحبت میکنن میگن که آقای بنی صدر چه کار اقتصادی کرده و اون بحث در واقع اقتصاد توحیدی ایشون رو مسخره میکنن، در حالی که بزرگترین کاری که ایشون کرده شوک دوم نفتی بوده. یعنی یک انسانی جهانی رو تکون داده و اگه ما این رو بررسی نکنیم واقعا مثل اینکه بزرگترین نقشی رو که یک ایران در جهان داشته ما نادیده بگیریم. و نکته دومی که میخواستم بهش اشاره کنم در همین رابطه حرف شما هست، بحث این داستان بحران اتمی ما هستش. من کمتر کسی رو دیدم به جز یکی دو تا از آقای بنی صدر، یکی دو تا از دوستانشون، به خصوص آقای مصطفی، که به صراحت به شفافیت میگن که بابا جون
این انرژی هسته‌ای اصلا مورد نیاز کشور ما نیست. ما چرا باید برای انرژی که به دردمون هم نمیخوره اینقدر هزینه بدیم؟ و این یک تله‌ای بودش که در همون 15 سال 20 سال پیش بسیاری از مردم، بسیاری از روشنفکران ایران درش افتادن که مثلا درست انرژی هستی یک حقی هست، منتها در کنار حقوق دیگر، در حالی که انرژی هستی به درد ایران نمیخوره و چون به درد ایران نمیخوره اصلا حقی هم نیست. و اگر ما از این زاویه با حکومتمون برخورد می‌کردیم، اینها به خودشون انقدر اجازه نمیدادن که ما رو در وضعیتی قرار بدن که یک طرفش جنگ باشه، یک طرفش تحریم باشه که کمر همه مردم خورد کرده. و الان بحث در اسرائیل به قول آقای سینا اینجوری هستش که کی به ایران حمله بکنن. و به نظر من در رابطه با سوال شما که نقش روشنفکران چی هستش، به نظر من نقش روشنفکران این هستش که اولا این اطلاعات تاریخی رو که وجود داره به زبان‌های انگلیسی، به زبان بگیم که بابا جون ما انقلاب ما یک انقلابی بود که برای پیشرفت ایران بود، برای اینکه ما از این زیر سلطه بودن خلاص بشیم و متأسفانه با یک کودتایی مواجه شدیم، به خاطر اینکه غرب نمیخواست قیمت نفت رو ما مشخص بکنیم، میخواست همچنین انرژی رو مفت ببره. و از طرف دیگه در رابطه با مسائل کنونی همین مسئله انرژی هسته‌ای رو تا وقتی که ما جلوش وای نستیم، روشنفکران ما جلوش وای نستن. من یادم همین 5-6 سال پیش موقعی که برجام مطرح شد، همه این روشنفکران به صف از برجام حمایت می‌کردند که آقا جون برجام خیلی خوبه، آفرین. حتی بسیاریشون به کنگره آمریکا پیام می‌فرستادن که تو رو خدا اینو تصویبش بکنید، انگار مثلا اینها امریکایی هستن و اون کانگرسمن های امریکایی نیاز دارن که به رأی اینها نیاز دارن و اینها به اونها در واقع گفتن که شما لطفاً اینو تاییدش بکنید. در حالی که اگر ما یک روشنفکران جامعه مدنی و روشنفکران قوی و ملی و با دید روشنی داشتیم مثل آقای منیژه که ایشون جز تنها کسانی بودن که همون زمان گفتن بجانیم از دید ملی این برجام به ضرر ماست و ما نباید بریم زیر بار این برجام. ما انرژی هسته‌ای نمیخواهیم، به درد ما نمیخوره. ما در یک دریایی از گاز و نفت و دارای آفتاب خوب و باد هستیم و میتونیم نیاز انرژیمون از جور دیگه‌ای تهیه بکنیم. اصلا نیازی نداریم که بخوایم اینقدر رابطش هزینه بدیم. اگر با این دید مواجه میشدیم ما امروز هم در این دام نمیافتادیم. من به نظر من کشور ما متاسفانه با یک قحط و رجال در زمینه روشنفکران مواجه هستش و تا وقتی این قحط و رجال برطرف نشه کار خیلی سخته. خیلی ممنون. سپاسگزارم از شما آقای حنیف. البته میدونم که شما فرصت بیشتری میخواستید ولی دو نکته اصلی رو در رابطه با گذشته و نقش آقای دانش‌صد و دوم مسئله برجام و مسئله در واقع که تحریم در اون رابطه با مذاکرات در واقع نقش عامل خارجی دو نکته رو مطرح کردید. حالا من زیاد با شما موافق نیستم که ما قحط و رجال داریم، زاویه داریم، حالا این مسئله ای نیست. و اینکه تنها کسانی که این مسئله رو مطرح کردن بازم زیاد موافق نیستم که روشنفکران توجه ندارن. توجه داشته باشیم که در یک نظام استبدادی صدای روشنفکر، صدای ژورنالیست، صدای محقق واقعی، صدای فعال محیط زیستی، صدای فعال اجتماعی و هیچ گونه صدای مردم به گوش نمیرسه. تنها صدای دلخراشی که وجود داره مستبدین حاکمن و دستگاه‌های امنیتیشون که همه چیز حتی پاشیدن مثلا آب برش امنیت اینا رو از بین میبره. واقعیت اینه. این خصلت نظام استبدادیه. اگر ما نمیشنویم به خاطر اینکه ما بله در شرایط استبدادی هیچ گونه جریان
آزاد اطلاعات وجود نداره. ولی در این حال نکات اصلی صحبت شما گرچه کوتاه بسیار اهمیت تعیین کننده داره. یعنی این که چه شد انقلاب شد و چه شد که فرض بفرمایید اولین رئیس جمهوری که بعد از تغییر نظام گذشته به وجود آمد و شعارش استقلال آزادی بود عملا در حال حاضر نه استقلال به دست آورد، هیچی بیشتر از دست داد. حالا اینم دلیل داره، نمیخوام واردش بشم اگر سوالی در این زمینه. نه تنها استقلال نسبی چون هیچ وقت در شرایط استبداد استقلال وجود خارجی نداره، یعنی مستبد اینقدر ضعیف و اینقدر فلک زده است که فقط زورش به مردم داخل کشور میرسه، وگرنه در مقابل بیگانگان از همه طرف خاضع و خاشع، برخلاف اون شعارهایی که میده. و این در مورد آقای روح الله خمینی هم صادقه. یعنی کسی که در سال 1342 شمسی نامه به جان اف کندی می‌نویسه و از اون درخواست میکنه، کسی که تن میده به تصمیماتی که در واقع گرفته شد و برآمدن ایشون و بعد هم مذاکراتی صورت میگیره برای انتقال قدرت. توجه بفرمایید، انتقال قدرت به جریان جدیدی که به اصطلاح مذهب رو دستمایه خودش قرار داده. آن شورای انقلابی که ابتداعاً ممکنه بعضی از عناصر خوشنام هم توش بودن، مثل آقای زنده‌یار طالبانی، آیت الله طالبانی و بعضی از کسای دیگه، حالا گفتم، ولی همونا حذف میشن. اولین رئیس جمهور حذف میشه و من همین واژه‌ای که به کار بردی کاملا با شما هم نظر هستم که انقلاب دموکراتیک ایران برای آزادی و استقلال بود حرکت آقای روح الله خمینی و شورای انقلابش و سپاه پاسداران انقلابش. در واقع نه تنها انقلابی نبودن که ضد انقلاب بودن. این در مورد گذشته. موضوع برجام هم در واقع محصول یک نظام استبداد مذهبی است، محصول یک استبداد مذهبی است. اصلا برجام برای چی به وجود اومد؟ همونطور که شما به درستی اشاره کردید، کشور ما احتیاجی نداره اصلا به سلاح اتمی مجهز بشه. هر انسان روشنفکری میدونه که سلاح اتمی نه فقط از ایران، نه فقت از خاورمیانه و جاهای دیگه، بلکه ما باید به عنوان انسان ها طرفدار این باشیم که بالکل سلاح اتمی ساخته نشه، نه اینکه این یکی بسازه سر اون و اینجوری ما رو به جون همدیگه بندازن. و برجام یعنی لجوجانه ترین شکلی که استبداد حاکم داره برای ماندن بیشتر در قدرت و غارت بیشتر. همچنین حتما اجازه بدید من صحبت میکنم، میکروفون گفتم باز نکنم. بنابراین مسئله اساسی اینه که اصلا در حقیقت این تحریم، این وضعیتی که بر ایران حاکم شده به خاطر حاکمیتی است که در واقع به وجود آمد، کودتایی است که علیه انقلاب دموکراتیک ما در 57 صورت گرفت و نتیجتاً منحرف نشد. این کودتاست و کودتا نمیتونه اون خواست منحرف کنه، ولی کودتا در حقیقت عملاً یک نظامی رو مستقر کرد که از لحاظ استبداد، از لحاظ جنایت، از لحاظ خیانت و منافع ملی در واقع کم نظیر تو دنیا. سیاست‌های بعدی فقط برای حفظ قدرتشه و به درستی میگیم روشنفکرانی که دفاع میکردن از برجام در حقیقت مسئله اصلی رو در نظر نمی گرفتن و اگر مسئله اصلی حاکمیت استبدادی است که این دشمن مردمه. اگر دخالت‌های بیگانه هست به اعتبار استبداد است که در ایران به خودشون اجازه میدن همه گونه فشار رو بر ایران بیارن و سایه جنگ و ویرانی رو بر ما تحمیل بکنن.